برنامه فرهنگ حقوقی با مقصد بلند برداشتن سطح معرفت حقوقی شهروندان، ترغیب ارزش‌های دموکراتی، مستحکم نمودن اینستیتوت حقوق انسان، بلند برداشتن مقام قانون، تربیت شهروندان در روحیه احترام نسبت به آن و تأمین نمودن ولایت قانون، تشکل دادن نظام استوار رفتار حقوقی، آشتی ناپذیری نسبت به همه گونه حقوق ویرانکنی و ناگزیر بودن مسئولیت حقوقی، احترام و رعایت کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان، قانونها و سندهای معیاری حقوقی دیگر، بلند برداشتن حس وطن دوستی، تقویت رغبت شهروندان به دانش‌های ساحه حقوق، وسیع نمودن دسترسی شهروندان به اطلاعات حقوقی، اشتراک فعالانه شهروندان در فعالیت حقوق ایجاد کنی و پس گردیدن سطح حقوق ویران کنی پیشنهاد می شود. سلام بینندگان گرامی، برنامه فرهنگ حقوقی است از تلویزیون تاجیکستان منظور شما. اینک در برنامه شرح ماده 1 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان منظور شما می گردد. ماده 1 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان یعنی جمهوری تاجیکستان دولت صاحب اختیار، حقوق بنیاد، دموکراتی، دنیوی و یگانه می باشد. این ماهیت دولتداری تاجیکستان است که در ماده 1 کنستیتوسیا در چنین شکلی که ما اینجا ابراز داشتیم طرحریزی شده است. صاحب اختیاری این یعنی دولت در مناسبت‌های داخلی و خارجی مستقلانه مقصد و مرام خود را عملی کرده تواند که جمهوری تاجیکستان امروز با همین خصوصیت یعنی با همین ماهیت دولتداری عمل کرده ایستاده است. صاحب اختیاری که بیشک به دولت متعلق است یعنی دخل دارد، واقعا هم دولت را علم حقوق شناسی دستگاه نام برده است که از جانب خلق اداره کرده می شود. یعنی خلق این اداره کننده آن همین دستگاه و یا دولت است. از همین نقطه نظر ما از علم حقوق شناسی آگاه هستیم که صاحب اختیاری متعلق به خلق بوده می تواند. یعنی صاحب اختیاری خلق ما گفته می توانیم که در همین ماهیت دولتداری که در ماده 1 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان مقرر گردیده است تعلق دارد. واقعا هم صاحب اختیاری خلق همان صاحب اختیاری هست که خلق در اداره کنی دولتی به واسطه و یا با واسطه وکیلان و یا نمایندگان خود شرکت می‌ورزند. در حقیقت در جمهوری تاجیکستان خلق بیانگر صاحب اختیاری و سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی طبق کنستیتوسیا اعتراف کرده شده است. خلق تاجیکستان از طریق رایپرسی عمومی خلقی به واسطه شرکت ورزیده این مقصد خود را عملی میکند که اشتراک خلق در اداره کنی دولتی به واسطه ارزیابی می شود. صاحب اختیاری خلق در جمهوری تاجیکستان طبق کنستیتوسیا و دیگر سندهای معیاری حقوقی کفالت دارد و تاجیکستان با این ماهیت دولتداری خود در جامعه جهانی نیز مقام و مرتبه خاصه را کسب نموده است.